سلام بچه ها، امیدوارم که جور و صحتمند باشین. تمرکز بازار سهام بر مذاکرات تجاری بین آمریکا و چین هست و این مذاکرات در روز دوم خود قرار دارند و اینجا آمریکا دنبال فلزات خاکی کمیاب از چین هست و چین دنبال فناوری تراشه یا سی پیوس از آمریکا هست و اینجا اگر چین و آمریکا به یک توافق برسن، این میتواند یک اخبار خیلی خوب برای شرکت انویدیا باشند، چون که قبلا رئیس جمهور آمریکا شرکت انویدیا را ممنوع کرده بود که تا سی پی های خود را در چین بفروشه و اگر این ممنوعیت برطرف شود و شرکت انویدیا بازار خیلی بزرگ و عظیمی در چین خواهد داشت و این فروش شرکت انویدیا چند برابر خواهد رشد کرد و این تاثیر مثبت برای سهام انویدیا خواهد داشت.